بچه ها میخوایم وریفای کنیم یک کانال یوتیوبیمون میخوایم به راحتی با یک ترفند کلک رشتی وریفای کنیم. زیر 2 دقیقه تموم میشه. ابزار لازم حتما یه دونه ویدیو باید افقی گرفته باشیم با دوربینمون تو گالریمون باشه. با شماره تلفن ایران هم باید وریفایش کنیم. خب میخوایم بریم وریفایش کنیم. میام اینجا از این قسمت این به اضافه از خود یوتیوبه به اضافه رو میزنم. خب میام یه دونه ویدئویی که قبلا افقی گرفتم و اینجا هست 23 ثانیه است رو انتخاب میکنم. ویدئو حتما باید افقی باشه، عمودی نباشه. میام نکست یا بعدی رو میزنم. ببینید نکست یا بعدی رو میزنم. همین که نکست یا بعدی رو زدم ویدئوم داره آپلود میشه، دیگه این نکست رو نمیزنم. اینجا یه مداد داری، میبینید این مداده رو من میزنم. یوتیوب به من میگه تو وریفای نکردی کانال تو، بیا کانال تو وریفای کن. به من میگه وریفای کن. من اینجا کلمه این وریفای رو میزنم، میگم میخوام وریفای کنم. وقتی وریفای کردم اینجا یه کشور رو این میزنم. مال من نوشته امارات، برای شما آمریکا هر جای نوشته مهم نیست. بزنید ایران رو انتخاب کنید. من این کشور ایران رو انتخاب بکنم. اینجا شماره تلفن میخواد، شماره تلفن ایرانسل، رایتل، همراه اول رو بدون صفر وارد کنید. خب من شماره تلفن میدم اینجا. ببینید یه شماره تلفن میدم 901 472 64 20 و بعد اینجا تکست مسیج رو تیک میزنم. یه دایره داره، میگم به من مسیج بده. بالا برای شما یک کد 6 رقمی میفرسته. اون کد 6 رقمی رو توی کادری که خودش میده بنویسید و بعد نکست بزنید. وریفای تمام میشه. تمام.